سلام مستر سلام به اولین ویدیوی چنل یوتیوبم خوش اومدید. یه نظرسنجی گذاشتم، گفتم گرانی رو بازی کنم یا بچه زرد. خیلیاتون گفتین بچه زرد رو بازی کنم، واسه همین با پارتی که بچه زرد اومدم. لایک کنید، سابسکرایب کنید، زنگولش هم فعال کنید، یه کامنت انگلیسی واسه هم بذارید تا یوتیوب شما رو به عنوان یه سابسکرایب از چنل من حذف نکنه. بریم برای شروع ویدیو. You have one client message. Oh, hello. تبلیغات. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights. ای You بابا just feed him and put him to سونمون bed. دیگه. Easy peasy. His bottles in the fridge. برف اومده. The address is apartment 10 Euclidean Towers. And the keys under the plant. سلام. Take care. Thanks. کلید زیر گلدونه. برو کنار. سلام هرچه زرد. سلام بچه زرد. خیلی هم زرد نیستی یا؟ بقار خوشحالی الان؟ خب بریم پوشکیش عوض. کجا رفتی؟ از من مثل بقیه خاله و عمو نیستم. بیا برو بیرون بچه انتر. همین الان شروع کرده من اذیت. خب همین بیشتر گریه کن. خدافظ. 2 دقیقه تنبیه. خب بریم توی اتاقش خود فضولی کنیم. سلام. خوبه همونه. چه چیزا. خب دیگه تنبیه تموم شد. بیا. پیرمرد 70 ساله سلام. خب ای خوشحالی حالا بگیر بخواب میخوام سریال 6 ماه رو نگاه کنم. گفتمش بیرم بنداز. خب بریم واسه یه قصه گویی واسه پسرمون. یکی بود یکی نبود. یه بچه زرده اسکال بود که مستر ساله اومده بود ازش مراقبت کنه و یه گربه هم داشت بچه زرد. حالا بچه زرد میخوابه تا مستر ساله بتونه 6 ماه رو نگاه کنه از شبکه 3. خب خوابش برد. بریم فیلممون رو نگاه کنیم. ایوا در باز دوز میاد. البته بچه زرد از پسش برمیاد. تبلیغات تلویزیون قبل از شروع سریال. داشت خوابم میبره بابا. اومدم عمویی. چرا میری بیرون؟ حالا بازی مشکلاتش داره شروع میشه. خودش بخواد بگه من بازی مشکل داره، سازنده توش مشکل گذاشته. بیا چی میخوای؟ اسلیپ. بیا بخواب عزیزم. کو عروسکه چرا پرتش کردی؟ گربه ببین نانازی. بابای خداحافظ تا فردا. چادر تو باز کردی دوباره. کو خب خداحافظ. بریم بخوابیم. ولی یه سریال رو ساعت 10 نگاه میکنم فردا.
به روز دوم خوش اومدیم. عمویی داری چی کار میکنی؟ نه تلویزیون بر حالا بیا بشین نگاش کن. آفرین. باشه من همیشه تو رو فهمیدم. من از همینجا میبینم زدی کارتون عمویی. بشین الان پپه واسد میارم. چه خبر شده؟ یا بلوز الان همون میبریم. خود سردیتون حفظ کنین. شیش شیر کجایی عمویی؟ کارت نداره بیام ببینم. خب ببریم. الان هم که پوشکت ادا بازی در میاره. میخواد بگه من اسکلم دیوونم. خلاقیت سازنده معلومه. کجایی؟ 3 ساعت باید دنبال بگردیم. خب حالا اگه اومدی بریم. برم واسه آخه حواست نبود. خب دیگه اشکالی نداره. داری 70 رو میبینی؟ خبر 70 من نفهمم این او از دست من فرار کردی. آره عزیزم بیا بریم بیرون تنبیه. خب دیگه الان قرقره و نقنقات شروع شد. برو کو آخه عشقی چی ششه. اینا تلافی اون کارایی که قرار با هم بکن یا مثل روح ظاهر بشیه. چه گریه نمی کنی؟ عزیزم گریه خوبه. میشه باید گریه کنیم. همسایه دیگه تقصیر من نیست دیگه صدا دادن. خب من دیگه میروم. نه خب وقتی دستگاهمون رسیدم تخم مرغ دارن توست درشون نون کو. ای بابا خب اینجاست. دستگاه توسترشون کار میکن. نه خب این درشم ببندم. خب بریم واسه یه نجات بچه زرد عزیزم. یا دیگه خرابکاری نکنی یا. آفرین. خب حالا بریم قصه ربیتمون یا هم خرگوش به فارسی تعریف کنیم. یکی بود یکی نبود. خدا بود و یه خرگوش. حالا بچه زرد به این خرگوش بدبخت رحم نمیکنه و بهش حمله میکنه به مالش. بی تربیت. بچهای امروزی احترام بزرگتر حالیشون نیست. البته تو که بچه نیستی عزیزم. تو یه روح تسخیر شده ای که میخنده. خب کجا بودم؟ بچه زرد دنبال ربیت میدوه. بدبخت کمک میخواد. حالا بچه زرد تسخیر میشه. خب پایان داستان و من میرم سیب ممنوعه ببینم. بالاخره خب الان که خرگوششو میندازه پایین. 1 2 3. خب الانم که درو میزنن. مثلا که در زد دزده پدر مادر. حالا میومدی بچه‌تون میگرفتین.
ایوا چرا خرگوششو برداشت؟ نگاه بدبخت و پاره پوره کردی. کار زشتی. بیا قصه نخور، بیا بریم پیش خودم. عزیزم این لیاقت نداره. خب و اخبار از شرور شدن بچه زرد اطلاع میدهد ساعت 21. به اخبار خوش اومدید. ما که دیگه خوابیدیم. خب روزی که قراره دهنمون سرویس باشه این بچه ما را بخوره. عزیزام خوابی؟ خب ما که دوباره باید بریم میشه تلویزیون تیویمون. حالا منفجر میشه با اوچک میزنه. تلویزیونمون هک شده. چی شد؟ در بارون میاد. اوشک زدن. سقف نریخت. برق الان میره. داره برف میره. اصلا بیا بریم. خب دیگه خوابیدی. حالا باید بریم برای خودمون وقت بذاریم. نون خب قارچ دوست ندارم، پیازم دوست ندارم. پنیر شروع میکنیم. گوجه، خیارشور، سالم بخوریم. کالباس ضرر داره. ترکید گوشم داره زود میکشه. و تسخیر خونه با موفقیت انجام شد. هر بار بریم شیرش رو بیاریم تا خود در باز میشه و خونه داره میگه که من روانیم، تسخیر شدم توسط یه روح اسکال مسکال. خب بریم. شیر رو برداشتم. بزن بری. چه زرد خدا از سرت نگذاره. این مال کدوم مارکه؟ بگیم ما هم بریم بخریم. جادوییه. خیلی باحاله ولی واسه تابستون خیلی خوبه، ولی الان وسط زمستونیم. 10 دیه 404 آخرین روز 2025. بریم 2026 ببینیم چی میشه. و 405 چرا لگ داره. خب بزن بریم به سرعت برق باد. این در کجاست؟ در دور افتحو دور. ترکیب عربی و انگلیسی. شیطانی شد پسرمون. بیا برا تنبیه به خاطر هم تر زدی به خودت، هم به خاطر اینه که شیطانی شدی. همسایه بیان جمعش کنین. من مسئولیت قبول نمی کنم. پولمو ندادم. یکی پخش کن. نه همین خیلی خوبه. فضا رو خورده بهتر میکنه. اینو روشنش کنم. یا خدا داره میخنده. بیداری شد. ای بابا بریم چیزی توش نیست. گفت افهم برگی نمیشه باید بریم عوضش کنیم. خیلی ترسناک شده. انگار مغزم داره سود میگیره. تسخیرم میکنه. و حالا بچه زرد وقتی بر میگردیم و میخوایم بچه زرد نه. و حالا نیروهای شیطانی وارد میشوند. سلام
بی تربیت عمو. کنارای در باز کن سلام عمو. اصلا ترسناک نیستی، یه خورده بیشتر از ترسناک دردناکتری. عزیزم آروم بگیر، فرشته شیطانی معصوم. بریم بیا بندازم تو تور در بیا. یه گل، دو گل، آفرین، 3 گل. گل سوم ثبت نشد، یعنی فکرم تسخیر کرد و حالا بیدار می شود. هلا، چی ازم میخوای؟ میخوای این قصه رو بخونم؟ باشه، فقط به پشمام غذا بینم. نه لا حضرت، بشین. آخرین داستان. بینم بگیر، تنبیت میکنم ها. شروع الداستان. بچه زرد تسخیر شده، گوسفند رو میگیره و میخوره. من دیگه نمیتونم سریالمو نگاه کنم و حالا تسخیرش در اومدی. بله اعلی حضرت، هرچه شما بگویید سرورم. منو نخواد. تا اینجای ویدیو از ویدیو خوشتون اومده باشه حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید، زنگولش هم فعال کنید، کامنت انگلیسی واسم بذارید تا یوتیوب شما رو به عنوان یه سابسکرایب از چنل من حذف نکنه و تو کامنت ها بگید که بازی بعدی چی باشه. دوستتون دارم، تا ویدیو بعدی، خدافظ.